وای بچه کجا اومدم؟ یه بهشت دیگه ای از اروپا است. من عاشق مهم، چقدر خوشگل اینجا. دیدار اول زیاد جالب نبود. سلام، یه ولاگ دیگه، مسافرت دیگه. الان که شما دارین ویدیو نگاه میکنین، خب من رسیدم دیگه، ویدیو رو دیدین اولش، ولی خب الان من تازه اول راه هم، از الان اینجا زده 7 ساعت و 45 دقیقه راه، خیلی زیاده. اینجا هم کلان ترافیکه. من عادت ندارم تنهایی مسافرت، یعنی با ماشین برم، با ماشین خیلی حوصله‌ام سر میره تنهایی، واسه همین دیگه بیشتر از یکی دو ساعت واقعا واسم خیلی سخته. ولی این سری دوست داشتم که یه پلان کنم که سر راه به شهر مختلف دوستام سر بزنم، ولی چون یه هوی شد و هوای خوب ممکن عدستون بپره، مجبورم که مستقیم برم به سمت هدف. امیدوارم که برسم. اینجوری هم که نگاه کردم از دیرم را افتادم، فکر کنم طرف های 12:30 شب تازه میرسم اتریش. حیف، مسیری که دارم میرم انقدر خوشگله، انقدر خوشگله که میخواستم فیلمشو بگیرم، ولی خب برگشت این کارو حتما میکنم. بریم بقیه ویدیو رو نگاه کنیم، زیاد حرف نزنم. ساعت 11:05 است، من هنوز 2 ساعت دیگه دارم که برسم. یه کافه گرفتم از اینجا که خستگی رو در کنم. آره خلاصه خوب نیستش که یه ضرب بری تخت گاز بری، و هم تا اونجایی که میتونم حالا استراحت میکنم وسطش، خوابم نگیره. قهوه گرفتم که خوابم نگیره. یه 2 ساعت دیگه میرسم، این 1:30 تازه میرسم اتریش. ببینیم فردا چی میشه. من مطمئنم انقدر طبیعت اونجا خوشگله که صبح دوباره سورپرایز بشم با اینکه اونجا بودم تا حالا. حیف الان من با این وضعیت تاریکی اصلا نمیتونم جاده رو ببینم دور و برش. میدونم خیلی خوشگله بایرن، ایالت بایرن یکی از خوشگل‌ترین ایالت آلمانه. من همیشه وقتی اونجا رد میشم لذت میبرم. حیف امشب خوردم تاریکی، ولی برگشتنی کلی فیلمای باحال میگیرم. بذارم خب دیگه، من فکر کنم ویدیو بعدی دیگه صبح باشه. یه نکته در رابطه با اتوبان آلمان بگم واسه کسایی که الان خارج از کشور هستن، خارج از آلمان هستن، این که کلا تو اتوبان آلمان شما هیچ چراغی نداره، نور نداره اینجا. تو تاریکی مطلقه دیگه، فقط این چراغ ماشین بزن نور بالا بدم، همین، در همین حد شما میتونید ببینید. شبا اصلا کلا اعتقادی به چراغ ندارن. خلاصه گفتم اینم اینقدر شما میگه از آلمان تعریف میکنی، یه بعدی هم بگیم دیگه. البته بعدی نمیشه گفت، اینا واسه محیط زیست و حرفا مثلا میگن احتیاج نیست. وای بچه، باورتون نمیشه همین الان پلیس منو گرفت. باورم نمیشه. یه ساعت دیگه مسیر مونده بود، یهو دیدم که ماشین پیچید جلومو و گفتش که منو چیز کن. هولشانم چی بگم؟ گفت منو فالو کن، یعنی دنبال من بیا. رفتم تو این پارکینگی که بغل چیز هستش، الان مدارکمو گرفته داره چک میکنه. ازم سوال کرد کجا میای، کجا داری میری؟ دقیقاً مرز اتریشم الان. بعد بهشم گفتم اتفاقا من یوتیوبرم هستم و اینا. گفتم حداقل منو سابسکرایب لایک کن دیگه، بچه‌ای که لایک نمیکنن تو حداقل لایک کن. ولی نمیدونم حالا طبیعیه دیگه، خب دم مرز بعد چک کنن که ببینن حالا یه وقتی کسی این وسط قاچاقی چیز نکنه، چیزی جابجا نکنه. این معمولا این چک ها طبیعیه، 2-3 دقیقه بیشتر طول نمیکشه. حالا ما منتظریم که کارشون تموم شه. بچه دقیقاً تو این منطقه الان من گرفتم. خلاصه خواستم آدرس بدم اگه من گیر افتادم یکی بیاد سند بذاره دیگه. بذار زوم کنم. دقیقاً دم مرز دیگه. بچه ها قضیه خیلی جدی‌تر از این حرف هاست. نیا کنین روبرو رو چند تا ماشین دیگه هم گرفتن، همه رو دارن چک میکنن. واقعا ساعت 1:30 هست، شما خسته. گفتم یه ساعت دیگه بالاخره میرسم برای از این همه رانندگی 6-7 ساعت. اوف.
همه جای ماشین دارم میگردم بچه‌ها. امیدوارم زیاد گیر ندارم، زیاد طولانی نشه دیگه. منم که با خودم چیز نیاوردم که بخوام نگرانش باشم. پاک پاکم. تا اونجایی که بشه سعی می‌کنم فیلم بگیرم بهتون نشون بدم. بچه‌ها اینجا ماشینای دیگه هم گرفتن دارن چک می‌کنن. نیا کن پلیس اینجا تو در ماشین رو باز کرده نگاه می‌کنه. فکر کنم کسی گزارش چیزی داره. خیلی عجیبه. ماشین دو تا دختری گرفتن، داره بعد جور چک می‌کنه. خیلی عجیبه. 2 hours later. باورتون نمیشه کل ماشین ریختن بیرون، جلوش و عقبش و همه چیزش دارن چک میکنن. نمیدونم کی گزارش داده که من با خودم مواد مخدر دارم اینو باور میکنم. اصلا هیچ چیزی نیستش که شما الان بخوای قایم کرده باشی و اینا پیدا نکنن. دارن میگردن، فقط وقت ما دارن تلف میکنن دیگه. بابا کلی کار داریم. ای بابا بس صبر کنین کلی. منتظرم. بیچاره دلم واسهشون میسوزه دیگه. هر چقدر دارن میگردن چیزی پیدا نمیکنن. آخه کل ماشین رو باید بگردن. چقدر هم کار سختی دارن ها. یعنی بعد همه چیز زیر بغل ماشین رو بیارن، بعد اونم ماشین من. انقدر چیز خوردریز اونجا هستش که دو روز طول میکشه کلش رو بخوام بگردن. من خودم بعضی وقتا وقت نمی کنم عقب ماشین رو تمیز کنم، انقدر شلوغ و خرت و پرت زیاده. حالا اینا زحمتش رو دارن میکشن دیگه. عجب. 2000 years later. خب بچه همین الان پلیس رفتش، بعد از 45 دقیقه چک کردن و این حرفا بالاخره کارشون تموم شد و معذرت خواهی کردن رفتن. ماشینو به هم ریختن. الان حسین ندارم بتونشون بدم. ماشینو کلا به هم ریختن. همه جاشو نگاه کردن. یعنی هر چی که داشتم نگاه کردن. همه کیفمو باز کردن توشو نگاه کردن. صندوق عقب منم خرت و پرت خیلی باهمه. هم لباس مواس با خودم آوردم. وسایل فیلمبرداری و صدا برداری این چیزا آوردم. همه اینا رو چک کردن دونه بدونه که تو چیزی نباشه. لای درای ماشینو یه جایی که اصلا من نمی‌دونم همچین جایی وجود داره باز کردن توشو نگاه کردن. انگار که یه خبری بهشون داده باشه که بعد حتما مطمئن بشن که طرف پاکه یا نه. خلاصه شانس ما بود دیگه. اون از اون پلاک ماشینمه که یه هفته پیش اونجوری دزدیدن. اینم از این چک این سری. طبیعیه کارم چک بشه. من چند ماه چک شدن در مرز، ولی خب چک 5 دقیقه‌ای بود، ماکسیمم 2 دقیقه‌ای بوده. ولی چک 1 ساعته فول تالو نداشتم. نمیدونم الان حق بده بهشون یا نه، ولی خب دارن کارشون رو انجام میدن دیگه. الان باید احترام بذاره وظیفه‌شون. ولی خب کاش حداقل ماشین رو به هم نریزن. من فردا صبح بهتون نشون میدم که ماشین رو چه گندی زدن توش. نگاه کن تو رو خدا یا بابا چه به هم ریختن این تو رو. اینجا اینجوری دیگه انقدر نامرتب نبود، ولی اینا دانتیا دیگه حداقل ورمیداری میزنه سر جاش همین چیزو دیگه. اینجوری همه چی خراب میشه بابا. بریم که میخوام برسم خونه. اونجا فردا واسهتون ولاگای خیلی توپ و خفن میگیرم دیگه. همین چیزا رو فراموش کنیم، مهم نیست، پیش میاد دیگه. با انرژی مثبت ببین واسه ولاگای خفن کلی کار باحال میخوام بکنم تو اتریش. منتظر باشین. ببینم آماده ای که بریم بیرون پیاده روی. من اومدم خونه یک دختر موفق ایرانی. لیلی بچه‌ها، بچه‌ها لیلی